بیاییم با هم رول کدو حلوایی پاییزی درست کنیم با این با ابتدا ما آرد داریم، شکر، مخمر فوری، نمک، تخم مرغ، کره و شیر. مواد خشکمون رو مخلوط میکنیم. یه مقدار از شیر رو نگه میداریم و تخم مرغ رو مخلوط میکنیم. ما بقیه شیر رو اضافه میکنیم. وقتی که خمیرمون رو به دستگاه اضافه کردیم، کره رو دونه دونه اضافه میکنیم تا بافت لطیفی به ما بده. خمیر به این حد رسید و جمع شد، کره رو دونه دونه به خورد خمیر. بعد از اینکه خمیرمون آماده شد، ظرفمون رو کاملا چرب میکنیم. خمیرمون رو چونه میکنیم و میذاریم داخل ظرف. ترجیحاً استراحت یخچالی داده بشه چون کره هست و سفت‌تر میشه خمیر. برای فیلینگمون نیاز داریم به پوره کدو حلوایی تنوری. اگه نتونستین آبپز کنید ولی تنورش خوشمزه تر. شکر قهوه‌ای، آب پرتقال یا سیب، هر کدومو که داشتیم. ادویه‌ای که استفاده میکنیم برای فیلینگ شامل دارچین، میخک، کوچولو نمک، زنجبیل، جوز و وانیله. نیاز داریم به 1 قاشق عسل، و کره. کاملا آبش باید جمع بشه. بعد از اینکه کاملا مخلوط شد همش، باید به این بافت برسه که وقتی روی هم میذاریم روون راه نیفته. در این حد باشه کافیه. بعد از اینکه خمیرمون حجمش 2 برابر شد، حجم خمیر رو میگیریم، یه مقدار زیر خمیر آرد پاشی میکنیم و بعد خمیرمون روش باز میکنیم. ما اینجا کره کدو حلوایی داریم که آموزشش رو دارم. کاملا به سطحش پخش میکنیم. بعد گردو داریم به اندازه دندونی برش میزنیم و رو سطح کارمون پخش میکنیم به هر میزانی که خواستیم. البته از مواد و مغزی‌های دیگه هم میتونید استفاده کنید، پسته، بادام، ذائقه‌ای. برای رول کردن اول خیلی آهسته طبق رو جمع میکنیم، بعد همزمان قسمت آخر رو کاملا میدوزیمش. تو برشمون رو انجام بدیم. یه مقدار کارامل با شیر رقیق میکنیم. آموزشش رو تو درس قبلی گفتم.
برشامون رو میدیم. با فاصله داخل سینه میچینیم. برای رولای پاییزی کدو حلواییمون از رمال شیر و خام استفاده میکنیم. برای مواد روی رول کدو حلواییمون ما نیاز داریم به پنیر خامه‌ای، پودر قند، 2 قاشق اسپرسو و کره فندقی. پودر قندمون رو به پنیرمون اضافه میکنیم. بعد کره فندقمون رو مخلوط میکنیم. بعد اسپرسومون رو به اندازه 2 تا 3 قاشق. میزان رقیق شدن این مواد دیگه سلیقه‌ایه. موادی که آماده کردیم رو روی رول ها میریزیم. یلدات و پیشاپیش مبارک. نوش جونتون.